سالگرد قتل دختر ایران جاویدنام مهسا امینی فرصت مهمی است تا شما میلیون‌ها ایرانی دغدغه‌مند از هر قشر و گروه متحد با هم موج نوینی از انقلاب ملی ما را کلید بزنید. به دستگاه سرکوب هشدار می‌دهم که مسئولیت هر گونه خشونت علیه ملت ایران با شما و آمران شماست. به ساعت عدالت بیاندیشید و از عواقب سرکوب ملت رنج دیده بهراسید. ملت ایران ملتی است متمدن و صلحجو، اما دفاع مشروع و حفاظت از جان و امنیت خود و دیگران در برابر رژیمی که چون گرگ درنده